برادران و خواهران اسلامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوار هستم که در هر جایی که هستین جور و صحتمند و لباس عافیت بر تن داشته باشین. دوباره به درس‌های خودمان آغاز میکنیم ان شاء الله العزیز. فقره جیم است از درس قبلی که آن را ان شاء الله میخوانیم و به همین ترتیب ان شاء الله پیش میریم که درس ما از 5 دقیقه یا 6 دقیقه طویل نباشه، تا که به خواهرها و برادرها کس دشواری یا مشقت پیش نیاد به یاد گرفتن، به گوش گرفتن. و ان شاء الله شروع میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. فقره جیم را ببینیم ان شاء الله. هؤلاء اخوتی و اولئک اصدقاء، اینها خواهرای است و اولئک اصدقاء و آنها دوستهای است. که شما در نوشتن ببینید. من اولئک الرجال الطوال، آن مردهای قد دراز کیا هستند؟ هم اطباء من امریکا، آنها دکتر هستند یا دکترها هستند از امریکا. من اولئک النساء، کیست آن زنها؟ من به خاطر سوالیه استفهامی است. هن امهات طالبات، آنها مادرهای شاگرده ها هستند. آباء الطلاب عند المدیر، پدرهای شاگرده ها در نزد مدیر است. اولئک النساء، آیا آن زنها خالاتک یا مریم؟ خالاهایت میشه ای مریم. از مریم سوال میکنه که آیا آن زنها خالاهایت میشه؟ به همین ترتیب به صفحه بعدی انتقال میکنیم. در جواب میگه مریم لا هن عمات، نه خیر آنها عمایم میشوه. هؤلاء اطباء، اینها دکترها هستند و اولئک مهندسون و آنها انجینیرها هستند. هؤلاء الرجال، این مردها فقراء، اینها فقیر هستند. هؤلاء الرجال فقراء، این مردهایی را که میبینی اینها فقیر هستند، نان نفقه ندارند. و اولئک اغنیا، و آن مردهایی را که میبینی آنها غنی هستند، مالدار هستند. اولئک الطلاب ضعاف، آن جمعی طلبا را که میبینید، آن شاگردهای را که میبینی آنها کمزور هستند، ضعیف هستند. من اولئک الرجال، با سوال میکنه کیست آن شخصها، آن مردها کیست؟ هم وزراء، آنها وزیر هستند. انشاءالله تمرین را با درس بعدی میخوانیم چون که درس ما طویل نشوه از خاطر. وبالله توفیق. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.